فوزیه برخلاف شایعات توی ازدواج با محمد رضا شاه خیلی خوشحال بود، اما در اواخر ازدواج محمد رضا شاه خیلی مشغول کارهای کشور بود و از فوزیه دور شده بود. فوزیه با وجود افراد زیادی که اطرافش بودن به خاطر روحیه خاص و منزوی احساس تنهایی میکرد. رفت و آمدش هم به مصر آسان نبود و مدت زیادی نتونسته بود به دیدن خانواده بره. سلام، نازنین هستم. به چنل مگافکت خوش اومدید. فوزیه فؤاد شاه دخت مصر و شهبانوی ایران 14 آبان 1300 در اسکندریه مصر به دنیا اومد. فوزیه یکی از اعضای خانواده سلطنتی مصر، دختر فؤاد یکم و ملکه نازلی صبری و خواهر فاروق یکم بود. فوزیه بزرگترین دختر ملک فؤاد یکم و همسر دومش نازلی بود. ایشان شهروند مصر ولی از تبار چرکسی آلبانیایی و فرانسوی بود. او از دودمان پادشاهی محمد علی پاشا بود. خاندان محمد علی از تبار آلبانیایی بودند که در زمان فرمانروایی عثمانی‌ها در مصر به قدرت رسیدند. فوزیه در سوئیس تحصیل کرده بود و جز عربی به زبانهای انگلیسی و فرانسوی تسلط داشت. شاه دخت جوان که چند سالی از ورودش به دربار ایران می‌گذشت، با نگاهی غمگین و محجوب، چهره‌ای درخشان، با یک زیبایی افسانه‌ای جلوی دوربین ساکو میشینه تا اولین پورتری رسمی رو به عنوان ملکه ثبت کنن. ازدواج فوزیه با محمد رضا شاه دلایل سیاسی داشت و هر دو فقط عکس همدیگر رو دیده بودن، اما محمد رضای ولیعهد بسیار مهربان بود و ملکه فوزیه رو هم دوست داشت و خیلی هم هوای شاه دخت کم سن و سال رو داشت. فوزیه خیلی زود اولین عشق خودش رو تجربه کرد. محمد رضا شاه و ملکه فوزیه اولین فرد زندگی همدیگه بودن. یه روز ملکه نازلی عکسی به فوزیه نشون داد و گفت این شخص نامزد توئه. فوزیه هنوز 16 سالش بود. بدن ظریف و موهای بلندی داشت، ولی برای ورود محمد رضا شاه موهای فوزیه رو به نشانه این که تو بزرگ شدی و وقت ازدواجت رسیده کوتاه کردن و از فوزیه اصلا نظری نخواستن. در زمان ازدواج شاه دخت فوزیه 17 ساله بودن و محمد رضای ولیعهد 19 ساله. مراسم ازدواج در ایران و مصر بسیار عالی و باشکوه بود. با اینکه فوزیه ایرانی نبود، مردم اونو دوست داشتن و خیلی بهشون خوش آمد گفتن. ملکه فوزیه زبان فارسی رو بلد نبودن. شخصی رو برای آموزش آوردن و خیلی زود زبان جدید رو یاد گرفتن. فوزیه بسیار خجالتی بود و این ویژگی باعث شد در دربار اونو زنی سرد بدونن. اما فوزیه مهربان و آرام بود. خانواده سلطنتی مصر فوزیه رو به ایران آوردن و بعد از عروسی به مصر برگشتن و شاه دخت جوان با یه ندیمه مصری در دربار ایران موندن. دربار ایران نسبت به مصر متفاوت بود. خاندان فوزیه محافظه‌کار و مقرراتی و سختگیر بودن، اما دربار ایران آزادتر بود. فوزیه یک پرنسس واقعی بود. در قصر مصر کتاب‌های سنگینی روی سر ایشان و خواهراشون میذاشتن تا یاد بگیرن صاف راه برن. برای فوزیه همیشه سخت بود که مثل مردم معمولی رفتار کنه. به خاطر خجالت ذاتی که داشت نمیتونست با مردم عادی هم صحبت بشه. در قصر مصر حتی لباس‌های او نسبت به جایی که میرفت براشون انتخاب میشد و زبان بدن برای یک عضو سلطنت مصر بسیار مهم بود. به خاطر همین زمان لازم بود تا شاه دخت به دربار جدید عادت کنه. فوزیه از این ازدواج خوشحال بود و کم کم به فرهنگ جدید عادت کرد. محمد رضا شاه اولین عشق فوزیه بود. رضا شاه هم خیلی عروس مصری خودش رو دوست داشت. خواهرای محمد رضا شاه هم با فوزیه مهربان بودن. فوزیه و محمد رضا شاه با هم به اسب سواری و موتور سواری میرفتن و فوزیه این زندگی و این عشق و این اهمیت دادن رو دوست داشت. با وجود فرهنگ متفاوت، محمد رضا شاه سرسخت نبود و بدرفتاری نمی کرد، ولی هر دو از دو دنیای متفاوت بودن. رابطه سرد بین این زوج به سرعت رو به تیرگی رفت. فوزیه هیچ وقت در مورد دوران ملکه بودنش مصاحبه‌ای نکرد و خاطراتش رو منتشر نکرد. فوزیه در خرداد 1324 بعد از 7 سال ایران رو به مقصد مصر
ترک کرد. فوزیه برخلاف شایعات توی ازدواج با محمد رضا شاه خیلی خوشحال بود، اما در اواخر ازدواج محمد رضا شاه خیلی مشغول کارهای کشور بود و از فوزیه دور شده بود. فوزیه با وجود افراد زیادی که اطرافش بودن به خاطر روحیه خاص و منزوی احساس تنهایی می‌کرد. رفت و آمد هم به مصر آسان نبود و مدت زیادی نتونسته بود به دیدن خانواده بره. محمد رضا شاه و فوزیه سعی داشتن ولیعهدی رو به دنیا بیارن، چون در اون دوران وجود ولیعهد لازم بود. به همین خاطر روی فوزیه استرس زیادی بود که پسر به دنیا بیاره، اما جز شهناز نتونستن صاحب فرزند دیگه‌ای بشن. فوزیه بعد از تولد دختر شهناز خیلی تلاش کرد بتونه دلیلی برای زندگی توی ایران پیدا کنه. به همین خاطر بنگاه حمایت از زنان باردار و کودکان رو تأسیس کرد، اما توی این بنگاه هم به احساس رضایتی که دنبالش بود نرسید. بین محمد رضا شاه و فوزیه مشکلات کوچیکی به وجود اومد. فوزیه از شاه خواست مدتی برای استراحت به مصر بره. شاه اجازه داد، اما بدون شهناز. فوزیه مدتی بعد از رسیدن به مصر به برادرش اعلام کرد که قصد جدایی داره. ملک فاروق بعد از دیدن روح و جسم خسته خواهر با تصمیم فوزیه موافقت کرد و بهش فشاری نیاورد. با اعلام رسمی طلاق در 24 مهر 1327 در تهران، این ازدواج سیاسی رسما به پایان رسید. ثبت رسمی طلاق در مصر 3 سال زودتر انجام شده بود. بعد از مدتی قصه عشقی جدید برای فوزیه به وجود اومد. فوزیه دوباره عاشق شد. اسماعیل شیرینبک از بستگان فوزیه بود. او در رشته اقتصاد در لندن فارغ التحصیل شده بود و در زمان بازگشت به مصر وارد ارتش شد. فوزیه و اسماعیل شیرینبک در سال 1328 با هم ازدواج کردند و صاحب 2 فرزند به نامهای نادیا و حسین شدند. اسماعیل از نظر اخلاق و رفتار مرد فوق‌العاده‌ای بود. او مهربان و دلسوز بود و در تمام زندگی فوزیه رو حمایت می‌کرد. فوزیه و اسماعیل خیلی به مصر علاقه داشتند و هیچ وقت حاضر نشدن از مصر خارج بشن. اونا موندن توی وطن رو ترجیح دادن. کودتای مصر برای فوزیه تلخ و سخت بود. فوزیه حدود 7 سال بعد از طلاق از محمد رضا شاه سرنگونی خاندان خودش از قدرت رو تجربه کرد. عنوان شاهزادگی از فوزیه گرفته شد و تمام اموالش مصادره شد، ولی برای احترام در بین مردم تا آخر عمر شاهدخت فوزیه خوانده میشد. شاهدخت فوزیه و اسماعیل کم توقع بودند و نسبت به همه چیز رضایت داشتند. اونا برای زندگی به منزل پدر اسماعیل رفتن. شاهزاده خانم خیلی کم حرف بود و غم رو همیشه در دل خودش نگه می داشت و ترجیح میداد دردها و ناراحتیاشو به کسی نگه و درون خودش نگه داره و اگه ناراحتی داشت به روی کسی داد نمیزد. به اتاقی میرفت و در رو قفل میکرد و داد میزد. منزل شاهدخت فوزیه در مصر هنوز فروخته نشده، اما درهای اون به روی همه قفله. پیراهنایی که توی قصر میپوشید، عکس‌ها و تمام خاطرات فوزیه هنوز اونجاست. فوزیه در 11 تیر 1392 در سن 92 سالگی در مصر درگذشت. او برخلاف بقیه اعضای خاندان که در مسجد الرفاعی در مقبره سلطنتی دفن شدند، وصیت کرده بود در مقبره خانوادگی همسرش دفن بشه. در ادامه این ویدیو میخوام در مورد نادیا و حسین فرزندای فوزیه از ازدواج دومشون براتون بگم. هفته گذشته ویدیو زندگی شهناز فرزند اول شاهدخت فوزیه و محمد رضا شاه رو داخل چنل پخش کردیم. لطفاً این ویدیو رو هم ببینید و اگه دوست داشتید لایک کنید و به اشتراک بذارید. نادیا امین شیرین در سال 1329 در قاهره به دنیا اومد. نادیا دختری بسیار شیرین، زیبا و ملیح و مثل مادرش فوزیه خجالتی بود. اولین همسر نادیا یوسف شعبان هنرپیشه معروف مصری بود که 20 سال از نادیا بزرگتر بود. یوسف توی یه جشن فارغ التحصیلی در دانشگاه آمریکایی با نادیا آشنا شد و یه داستان عاشقانه بزرگ و قوی بین اونها به وجود اومد. یوسف شعبان از احساساتش به نادیا گفت:
و با درخواست ازدواج نادیا رو غافلگیر کرد. این رابطه توسط شاهدخت فوزیه و اسماعیل شیرینبک کاملا رد شد. یوسف شعبان به اسکندریه نزد اسماعیل میره، اما اون به خاطر اختلاف سنی و ازدواج قبلی یوسف با یک بازیگر مصری به نام لیلا طاهر پیشنهادش رو نپذیرفت. فوزیه به رسم اعراب برای نشون دادن مخالفت خودش توی مراسم عروسی لباس ساده مشکی پوشید. برای نادیا ازدواج با هنرمندی که زندگیش پر از هیاهو و جنجال بود مناسب نبود. با وجود مخالفت، این ازدواج در یک مراسم خانوادگی کوچک و محدود به برخی از اقوام برگزار شد. نادیا صاحب دختری به اسم سینای شد. این ازدواج تنها 2 سال طول کشید و نادیا نتونست خودش رو با زندگی یک هنرمند که با تربیت اون توی خانه نظامی سازگار نبود همراه کنه. مشغله دائمی یوسف و تنهایی باعث شد نادیا درخواست جدایی کنه و پیش خانواده‌اش برگرده. نادیا بعد مدت کوتاهی با مصطفی رشید ازدواج کرد و به خارج از مصر سفر کرد. نادیا در ازدواج دوم صاحب دختری شد و اسمش رو فوزیه گذاشت. نادیا سالها قبل از فوت فوزیه در سال 1388 در سن 59 سالگی در اثر ابتلا به سرطان درگذشت و غم بزرگی روی قلب مادرش گذاشت. سینای بعد از ازدواج دوم نادیا سالهای زیادی با مادر بزرگش شاهزاده فوزیه و پدر بزرگش اسماعیل شیرینبک زندگی کرد و زیباترین روزهای خودش رو با اونها گذروند. سینای در مصاحبه عنوان میکنه یکی از قوانین خانه مادر بزرگش تماشا نکردن تلویزیون بود، چون مادر بزرگش معتقد بود وقت رو تلف میکنه. اون با ناراحتی تعریف میکنه که مادر و مادر بزرگم رو خودم دفن کردم. بریم سراغ حسین، پسر شاهزاده فوزیه. حسین به خاطر مراقبت از مادرش هیچ وقت ازدواج نکرده بود و مدتی بعد از فوت مادرش فوزیه برای آخرین بار به دیدن خواهرش شهناز پهلوی به سوئیس میره. بعد از این دیدار حسین فوت میکنه. دوستان ممنون که تا اینجای ویدیو همراه من بودید. لطفاً برای حمایت از چنل ویدیو رو لایک کنید.